کنی بودم دست تو چی به دست ها نبود این نبود دست تو علاقه بده نبود اصلا ماشینه اینقدر خاک عرهی میشی و باید دوباره گیش خالی شو کنی ایگانی سر فکران گوش نشی اختر لفی آبریتش بنا رو نه تمام داخل ما کتاب میت خود برش داخل ذاتی سیکو مانی ما چه راست کنم؟ او کجا ما چه راست کن؟ ها ما سیکو قشنگ میشه کن نمیشه این داخل ذاتش با اول بیسیم خالی کنم اشیاء سیما این داری؟ شمیه خورده هست یه دوتا سیما هم داری ولی نمون بس چقدرشه شمی سیما کم شه خیلی خام دموس هم بودی که ما یادیم داره برسیم کارش اصلا کلا این بلوچی را چنین ساعت یه را دیدش بیا بالا بنا هست بود باید مساله جور بود مساله خواه شمی خواه سیمانی خواه یکی دوتا زهادی اگه بخوایم باشه این باید کامل خالی کنیم لا خالی کیاده نشید اینه کدن بخوایم نشید یه ورش بیشتر نیا بالا خیلی بلوچی یعنی یا یه انباری درست کنی یا اگه روبی مثلا آشپزخونه خیلی هزینه شه خیلی هزینه تا هر دقیقه بیام الان همه چی گیرون رو بیه فکر نکنم بتریم پسش بعد نیم چون الان بیتر گیرون رو بینه مساله گیرون رو بیه نیه الان پلیت کیلو 210 تومنه یه دونه پلیت الان رو بیه 5-6 میلیون یه دونه پلیت یعنی حداقل 4 تا پلیت هرچی بخوام چه خبره 4 تا دونه فقط اینطوریش حسابی کنم بیشه چیلی خواه خیلی همچه ما دست پایین هم نی بود تو هم دارم فعلا باید جمع شو کنی که حداقل بیشتری بین نرن تا من خیلی چی کنی الان جمع شو کنی بنا هست و باید مساله زور بود مانی حالا داد راستش کنم انگار کوزه ها چه درست که مامانی آقای محیطبان خسته بود یا دوباره میگه تی غیره تی غیره البته هیچ ربطی ناره تی غیره اروا کمه شما 3 وای پیاده وای تی غیره ما توی خورده آب سیمون نه ما که مشو بروشی رزه میکنیم بدون یه جایانی هست میدونم که خیلی درست کنی بره یک سه تا پیچی کنی هر دفعه در پیرامید یا ایده پیا یا ایده هو یا چی باودی یعنی تو هم رفتی ناره فرقا بیا خبره فرقا میخوام اینجا کار کنم یه جا خواهم رنگ کار کنم فرقا من با تا برم یه خواهدی هم تو گنده آیرام کنه
کار کردی برو. تو چرا رفتی داری تو کار کنم اگه چی دایی گان قشنگ بشی باید صحبت کنی برو بشی خب تو کار قشنگ باید صحبت کنی، کنی بگو کار کن. آقا وقتی رفتی داری من خیلی چیزی پیاچی خیلی هر رو وقتی تو چه رفتی سبب داری؟ چه رفتی یا چون تو من چه میگم رفتی آقا داری؟ تو چه بعد بری خواهد تو سبب چه رفتی تو چه غیر عاده باشی سبب چه یه رفتی زندگی بعد هی گفت تو آقا نرفتی دایی نرفتی تو چه غیر عاده باشی بابا بیا دیگه خون بریک تا به کلدن استادی کلدن استادی بیا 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 ها چه با منی تو به نوچه رفتی حتی قبول میکشی سند بشی دلم ازش شکایت گیری بیچاره میتونی بابا بشی با زبون خوش دایی برو بشی صحبت کنی سر سلامت بایی واسه ها دم آتان ران دیو آره بریم شو آبت برو بشی باز با یک شوی بخواه نه اصلا حرف حسابت سنه خب بیا بشی برو بشی نه حرف حسابت سنه نه آرتی داری خیلی کنی Igual fogo na conta. ما نه؟ برو حرف نزن رو نکن ما روز روشن رو میکنه رفتم شکایت ثبت کردم صبح رفتم به خاطر بچه این زدم تو رفتی شکایت کردی تو عرضه شکایت کردی نداری تو قیام وقتی ده ندارو اما سن گفت هم کنه هیچ غلطی نترسی کنی سنده تو شدی سنده قایم کردم بابا یه لحظه بیا بشی با زبون خوش باید حرف بزنی تو بیا بشی تی رفت نه تی گفت بیا بشی دست بگم بیا بشی درست حرف بزن بیا یه بشی میمون منه درست حرف بزن درست حرف بزنم خب فوق بودم تا برن کار کنم کار آخه به پسیر کور خبره کار کنی به پسیر خبره کور کار کنی آخه تو خواهش بدم داداش کنم خبرن دست کار آخه بره بفروش نیست آخه بره اینش کنی هر کار بی نه مثلا بفروشم پای فوق دست میخوره بابا بیا بشی یه چه بخوام نه حرف ثابت سینه برو بشی برو بشی نه حرف ثابت سینه آیه برو بشی برو بشی نه حرف ثابت سینه برو بشی برو بشی بابا دعوا نکنی برو داخل شو برو داخل اصلا برو داخل اصلا بیا داخل شما تا روشن برو داخل بلش بابا بیارید بشی نه حرف ثابت سینه دیگه ساشه زمین داخل بی زن چنده خودکاری آن ثابت چه خب پایسه کوری بگه خود پایسه کوری بگه چیزی ما یه ادعای ارث میراث کنه ادعایی میکنه ادعا چه میدونم یا کلبا ما اصلا چرا بیاد آب کل مالکت درسته بیا بشی با زبون خوش بیا بشی با منطقه بوده بیا بشی نمیگی چی کار دارم من کار زندگی دارم تو خیلی نوری بگی بشی بابا خانم چه بریسی برو بشی چه چی میخوام بابا تو بشی رو سنت کلبا با تا برم سنده مقایم شد میتری هم بچیش فکر نکن ما کلبه هم نیست خیالت راحت یعنی چی؟ ما کلبه نیست بابا تو برای الان شکایت کنی هر کاری که نیست سلام کو یه لحظه بیرو بیچه بچه بابا یه لحظه بیرو بابا دست اینه نه یه لحظه بیرو وا یا نه چی؟ برش کو هم برامش کاملا کار دارم با فوق بابا فرغون منی بیا بشی کار دارم بیاری بشی یارش اینه یارم آخه بای پسینی خیلی آقای تو اینا نمیدونی کی چه؟ ماتی نیسو بس رفت ناره ماتی نیسو بس رفت ناره برده بابا برش کو برش کو زشته بابا رو بشی گم بیا بشی برده آقا بابا فوق بشی با زون خوش میخوام برم تنیرو برش کو بابا برش کو ما تو هم بریم کاملا بابا کار دارم برش کو یه لحظه برش کو هم برن یه جایی یه خبر بگی خون خفه بود برو دو کاره بابا یه لحظه بشی بشی برو کی داری؟ یه ما میمون بنی سکون کار دارم بلا کن یه احترامی هم نکن بشی رو منم در بابا یه لحظه بشی نکسشه بشی رو ایگو فرقا با تا برام وی جای رفت خانه ناره تیسیش ها تو کوری سیت پیده بزاش خودم شریفه بابا یه
بیاری بشی بشین، سر این. شما بوتاش بابا بیا بشین نه چی در بیاری شکایت کن بیچاره که ما شکایت سخته شکایتی فقط بگو مامور برداری شکایتی چه شکایتی بسیار تیسونان وقتی دیگه داری هذا خبره بره کایسه کوره بیا سر قانونی که کایسه کوری بیا تو بسیار راه تینا است کوری بیا کایسه بسیار سخت بابا بیا بشی رو خانم ایلاز بیارم بیچاره با بیا حرفی زی تو شکایت کن آقا بیچاره این نه کاری با زبون پروژه توی بریسی فعلا نره شکایت نه میتونی شکایت کنی علیشی اگر شکایت کنی بیچاره چون حق بایل یعنی هر کاری کنه حق بای آقا دونم میگه ساعت دیگه کجا یه چیزی بذار دونم یه چیزی بهش کلا هر حساب بسیم به باش در واسه کی دون نکن فعلا باش نمیاد که میتونی سن کارش میان خب بیا بشی چه میخواد بیا بشی بیا من نمیگوی چه بیا بشی قشنگ بشی قرخونه با تا برام شو موبی تبرای کوره کار کوره نیست یه کلبه کیتی ها راست کسی خون شام نمیخواد واسه چه آخه کلبه ای که الان بخوای بره راست کنی با فرمون چه کلبه قرخونه کای جان سر نه فرمون بازی بری فروشی خالیش باید بفروشش قرخونه من آهن حساب کنه بهش باید بفروشش چه باید بفروشش دیروی کنی یعنی قبلا چند بار همین کار تکرار شدیم گم بشی بیا بشی رو بعد باید بحث میکنم بشی بچه بابا بشی بان تا کار جای با خبر کار کنم وای آقا پی پسی نه که با الان رفته مونه است چه کسی به کار کنیم ما فرقون داریم هی بدوش بریم اذیت رو بخوام با فرقون برام برای شوسی یارمش نه بشی میکار اصلا این باید بحث کنم آقا بگی بشی بشی چه تو بخوام بگی بشی اون کا پات چه یکی انت فرقون نیمو نه فرقون نسی چه خواهم من کار کنم باش آخه بی پسین کور کاری کنیم ها بی پسین کور کاری کنیم نیرو دای کار تا شان کار کنیم کاریه کردی تو بخاطر چی شکایت کنی ها خب چه کردم چه شکایت کنی یعنی خب من چه کردم چه کاری انجام چه شکایت بابا من هر سری رنگ جای کار و ایتی آن تا یه هدف یه چیا میرو خب چرا تو آقا ما آقا که نیستی بیدیم ماسو تو مچش کنی آقا همون زن دارم بچه دارم زن الان بیمارستانه نه تا دیگه چه دیگه دارم کنم این فقط تو چه غیرتی بی سفی چو چه رفتی تو چه غیرتی بی سفی چو چه رفتی کار دای کاری چردم یا بدی گو بروی کنی بعد دو ماه آنجا در دونه کچه برم یاداری بسنم ساجیوری تا دو ماه نه مگه میرن کنه یا سرم بزنه این ما من شکایت گفت کن یه شکایت چه چند وقت من چی پرسان که شکایت شده که اتفاقی واسه شد ما پیگیری شکایت هم کردیم خودتون جنگی و شکایت رسیدگی پس نکردیم نام دمونه توران و دمونه جوجش اصلا نمیکنم خونه داشت قبلا یه مستعد یه آقایی نه بابا بسم الله زیرزمینی مدن اون حتما آشنا زیاد داره متونم تره کل قایم چی بود مثلا ما فکر تا مردی الان خیلی حرف حسابت نه دیگه فرقونه خان برام رقای کارشان ایزام کشمت فکر ما هزار تا بدبخت داریم یا برای دو ماه زندگی یعنی چرا دنبال زندگی یا بیا قشنگ منطقه حرف بزن یا برای دو ماه زندگی بیاری بشی من شکایت روانیه. کردم بعد ازاریه یا باید امضاش کنی به تل بیامو خب بعدم شرط آقای محترم در هر جایی که برای سیکو کلبه هم که مال خود بود 3 دون صدقه دار زینا خانم کار چردی نچردی میزم نامه سیسه به تل میخوام بره کلبه بره تمام میگی اما مثلا تعالی بخیر شکار کنی هر کاری کنی کنی ده خونه به سه تا میرن ده به تل میگیرم بره و مایبو ها به سه ده نیام باد نیا و دور بریم شو این خیلی مجبور شد ایگو بیا بشی یه لحظه بیا بشی با تو هم منطقه فرقونه قشنگ برام صحبت یه کنی. دن کاری کنم پس اینو بیام الان این از یا اگر فرغونه بود میارش لا گفته بود آقا من تا آدم نیستم دست رو زبر هم بکنید برو بری کن حتی رفت اینا برو بری کن آقا برو اون بر کاری کن ورد خواهم بزنی بهش بله برو اون بر زلوی بچل زشته بله برو بری کن برو اون بر برو بری کن بیرش برو بر آه برو او بری کن برو بری کن برو حتی رفت اینا ورده برو آه فرقو میخوام برم بابا ایگون این فرقونه اینه فقط همین بنده خدا چرا باشه رفیقای گناه داره نکن برو چطور بیچارتی که آره الان پیا هیچی من برو ایگون کار چه خب برو دوباره کار
حالا چه نیمه منطقه همسنه خب برای هر زمانی خدا تیکو بطیره بطی سونا هیچ غلطی نیتره فکر نکنم مثل بچه باوزی هی تی خود هی به تازونی هیچ غلطی نیتره باشه هیچ مدرک چی ناری هی من علکی متهم کنی تحلیل از با بیا بشی منطقی صحبت کنه هیچ چیزی وقتی شکایت کنی این یکی نداره هیچی کن شکایت کن بطیره بطی سونا کلبه بطی سونا سیسی چطور؟ سنه هر چه آبوشنی چطور حق ایده به تو؟ ها؟ چطور حق ایده به تو؟ حق ایده هم داخل نه چطور قانون حق ایده به تو؟ به کی بیارم؟ تو میگم تو قبلا مواد مصرفی چه روسی یه دنیه نه بسیار من برام نیه مهم نیت بود ها یکی آخی شور رد یا خیلی سه اینو برام یا سری زده یا سری که من تو خود سی غیره تیگو چی دو؟ تیگو چیو؟ و تیس رفت ناره یا بینیه تا نه خره نه هیچی به تنهایی برام کلبه بطی قدر سب باش فعلا برا خدا کنی یه نظر نتیجه شکایت من هیچ چه رتامشش اصلا یه منطق ساشی بود چی بخواه نباید یه کاری کنی یعنی هر شکایت چه حق باید آقای شکایت نکنه و اگه شکایت کنه نه مامان بنابراین نتیجه اتفاقی نیست ما خواهد کدومون کاملمون بسونه؟ نه اگه مامان شکایت کنه ها اگه گولیش بزنه برای شکایت کنه کاری کنه ایکاش کدومون اینم مانیم بید اگه بتری صدو میشه بزنه نه خطو الان صدو میشه تری باش برسونه تری کاری کنه قبول میکنه تو چه میینه تیوم اصلا قبول با زبون نه باش حرف زنی گولش بزنه اصلا هر چی خواستم باش منطقی حرف زنم که ایناش یه جوری باید صدو میشه یا چون سه به سهش کنیم برد چون یه لای فقط تنها راهش اینه سوار شکایت کنه حق باید آقای کاش سندنی زیبه نامش آقا هادی اش اعتماد که الان سند به نام شه حق کاری میتره کنه یا هر سریا همینطوری وسیله یرداری بخوام برام بفروشمشون به شویی به همه کار کنه تا یه چیزش منطقه یعنی اصلا شغلی با کوه نه و پیدوش آرتا نخدا این تعمق شد زنین آواردی نمیش اونو اعتماع وقتا همونو دستیاش هم راحته دیگه خب آرتا که این نمیتونیم برم باش بقفتیم بیا برنشه آرتا حالا فکر نکنم بترم به تنیش درم میشه چون میرونه نیله لو خبر سراغی هم چونه چون قانون علا بره حق با بوشه چون قانون یه نه بعد 18 سال اینده تصمیم میگیرن که آقا هر چه بره تی بوش یا دوش ولی الان حق با هونه همه جور حق با هونه آرتا رو 100% به میسونه چون سنی ناره آقا هر کاری خیلی با زبون خودشون نره شکایت کنه باش حافظه رانانیه مثلا هر حالش نمیده من ایسا قرارش گفتم مثلا حرف بزنیم قبول میکنه شناسنامه ده هیلش کنه تیخشه شناسنامه کارت میگه همه چی تیخشه سند این سندم به قایم شده ولی خب ما سیستم مشخصه که مثلا سند و نام شده اینو تره برسن او بگو چی مثلا سند او تره باطلش کنه دوباره سند جدید بنش چقدر شناسنامهش کارت ملیش دهاندی میترس برای فروشش نه خودم موسی چرا با خوش برشون خواست ازدواج کنه با امور توران خانم که الان خوشیده زندونی فعلانیه حالا هر طوری بود فقط مالش باش حرف بزن باش خیلی صحبت کنی ها لا شو واسه بود دوباره نه قیاسی نداری را نه با اختیار داری اصلا نه نرمال باید درستش کنی یا باید
مخیمون یا آقا علا را شکایتی دوباره همون آشام کاسه دوباره با آواره بود اذیت میکنه به خدا اصلا هر سری ها همینطوری بخوام واسه با هم بکشم الان فکر دارید کار نه با حواست بود یخچی شوالی و نه یا شوالی و اذیتی کنه و یه کاری کنه انشاءالله مواظب باشید